با خبرهای از سایر نقاط جهان اخبار این ساعت را به پایان میبریم. 7 کشور بزرگ صنعتی جهان G7 اعلام کردند آمادند علیه روسیه تحریم‌ها را تشدید کنند. اعضای G7 در حاشیه اجلاس امنیت اتمی در لاهه هلند طی بیانیه اقدام روسیه برای الحاق شبه جزیره کریمه به خاک این کشور را خلاف قوانین بین‌المللی دانستند و آن را محکوم کردند. اعضای G7 اعلام کردند همکاری‌های خود با روسیه را در گروه G8 بزرگترین کشورهای جهان به حالت تعلیق در می‌آورند و اجلاس G7 به جای سوچی در روسیه در بروکسل برگزار می‌شود. باراک اوباما رئیس جمهور آمریکا در جریان نشست امنیت اتمی در لاهه به روسیه هشدار داد الحاق کریمه به روسیه موضوعی تمام شده نیست و جهان آن را به رسمیت نمی‌شناسد. وی گفت مسکو باید منتظر عکس‌العمل جمعی کشورهای غربی باشد. رئیس امور چین نیز در دیدار با اوباما بر اصل احترام به حاکمیت کشورها تاکید کرد و خواستن یافتن یک راه حل سیاسی برای بحران اوکراین شد. 12 کشور در بیانیه‌ای مشترک موافقت کردند همه اورانیوم بسیار غنی شده خود را در داخل کشورهایشان نابود کنند. کاخ سفید با صدور بیانیه‌ای اعلام کرد ما به رهبری این کشورها برای رها شدن از اورانیوم بسیار غنی شده خوش آمد می‌گوییم. سران کشورهای شیلی، چک، دانمارک، گرجستان، مجارستان، مکزیک، کره جنوبی، رومانی، سوئد، ترکیه، اوکراین و ویتنام بیانیه مشترک روز دوشنبه 4 فروردین لاهه را امضا کردند. بان کی مون دبیرکل سازمان ملل متحد طی سخنانی در اجلاس امنیت اتمی در لاهه که با حضور رهبران 53 کشور جهان برگزار شد گفت امنیت اتمی یک نگرانی جاری است و مسئولیت اول آن بر عهده همان کشورهایی است که دارای ظرفیت اتمی هستند تا از دستیابی عوامل غیر دولتی و تروریست ها به مخربترین سلاح جلوگیری کنند. دبیرکل ملل متحد درباره رویدادهای اخیر اوکراین گفت که این تحولات پیامدهای عمیقی برای پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای و امنیت منطقه‌ای خواهد داشت. به گزارش آسوشیتد پرس، اوکراین امیدوار است ظرف چند روز آینده مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه‌ای علیه روسیه صادر کند و الحاق کریمه به این کشور را بی‌اعتبار بخواند. پیشنویس این قطعنامه در اختیار 193 عضو مجمع عمومی قرار گرفته است. گفته می شود این قطعنامه روز پنجشنبه 7 فروردین ماه در جریان نشست مجمع عمومی به رأی گذاشته می شود. و آخرین خبر این ساعت. پیکر آدولفو سوارز اولین نخست وزیر اسپانیا بعد از سرنگونی دیکتاتوری فرانکو به پارلمان این کشور در مادرید منتقل شد. سه نخست وزیر پیشین اسپانیا قبل از رسیدن تابوت سوارز به احترام وی در برابر در ورودی پارلمان منتظر بودند. خوان کارلوس پادشاه اسپانیا به همراه ماریانو راخوی نخست وزیر فعلی و نمایندگان همه احزاب سیاسی این کشور و هزاران نفر از مردم اسپانیا در برابر تابوت او ادای احترام کردند. آدولفو سوارز که از وی به عنوان معمار دموکراسی نوین اسپانیا نام میبرند در سال 1976 میلادی به نخست وزیری رسید و به 4 دهه دیکتاتوری فرانکو پایان داد.